دکتر زرپ اومد هر میخندید و مسخره میکرد و گفت MS بود مال من و ما فکر میکردیم که داره شوخی میکنه، ادامه شوخی این 10 روز است. از یک جایی ما دیگه نمیخندید و اون داشت میخندید. از این بعدشو بگو تو. اینی که میگی اومدی گفتی MS داری، من رفتم تو موقع مینوشتم سر باغ مظفر، گفتم آره اینجوری شدم، یک مسخره بازی در آوردن. نشستن مهراب پیمان نوشته رو سنگ قبرمو نوشتن، هادی کاظمی بغلم که الکی گریه کرد. تو شب خونه بزرگمهر حسین پور خواب بودم، صبح بلند شدم یه بنده انگشتم گزگز میکنه، بعد هی گزگز بیشتر شد، بعد نرفت، بعد رفتم انگشتا رفتم تهران کلینیک، پزشک حاذقی بود یه معاینه کرد و یه سری آزمایشات داد و بعد گفت برو متخصص مغز و اعصاب نورولوژیست. یعنی بله که رفتم و گفت آره MS. گفتم MS چیه؟ گفت آره اینجوریه، بعد مثلا یا دارویی مصرف کنی و بنویسم و فلان کنم. من اومدم تو ماشین نشستم، ماتیز داشتم. بله ماتیز معروفه. من فکر کنم یه بغضی کردم یا یه قطره اشکی اومد و گفتم خب من چرا دیگه؟ یعنی هر کی اگه یه دوزی باید بکشه برای رشدش، برای بالاخره بلوغش، برای بالا رفتن، برای هر چیزی، خب من که کشیدم که دیگه. الان وقت اشغال بود دیگه، الان این چی بود دیگه؟ بعد فهمیدم اینو خدا فرستاد که من بیشتر مراقب خودم باشم، خوابمو درست کنم، خوراکمو درست بکنم، چه میدونم سمت چیزی نرم، نمیدونم زندگی استیبل تری بکنم. خدا اینو داد من سربازیمو معافیشو بگیرم، خدا اینو داد شد یه امضایی برای من، یه تاچی برای من، خدا اینو به من داد که من شاید برای خیلی از اونهایی که درگیر یه مریضی هستن، یه چیزی هستن، یه بهانه‌ای باشم برای تاب آوردن، برای ادامه دادن، برای زندگی کردن. تو زندگی دقیق به معنی تیپیکال معجزه است. واقعا وقتی که آدم در مورد تو فکر میکرد همه چی تمام شده، همه چیز شروع شد. آخه تمام ققنوس‌ها از خاکستر بیدار شدن، بلند شدن، تمام جهش‌ها، پرش‌ها، پروازها از خاک بوده. هیچ وقت فکر میکردی امروز و اینجا رو؟ نه.